طرز تهیه بستنی سنتی زعفرانی اصیل ایرانی به همراه تمام نکات مهمی که باید بدونید. مواد لازم: شیر پرچرب نیم لیتر، شکر 150 گرم، سلب خالص 2 گرم، گلاب 2 قاشق غذاخوری، زعفران دم کرده 1 قاشق غذاخوری و پسته در صورت تمایل. نکات مهمی که باید بدونید: سلب برای کشدار شدن بستنی لازم هستش. لطفاً مقدار سلب رو دقیق بریزید. اگر کمتر بریزید بستنی بسته نمیشه و اگر بیشتر بریزید بستنیتون یخی میشه و یخ میزنه. لطفاً میزان شکر رو تغییر ندید. شیرینی این بستنی با این مقدار شکر کافی هستش. کم و زیاد کردن شکر باعث میشه بستنی بسته نشه. ابتدا سلب رو با شکر کاملا مخلوط کنید و کنار بگذارید. زیر حرارت ملایم رو به بالا شیر رو داخل قابلمه بریزید و اجازه بدید شروع به جوش بکنه. نیازی نیست در قابلمه رو بذارید. بعد از اینکه شیر شروع به جوشیدن کرد، در چند مرحله شکر و سلب مخلوط شده رو داخل شیر بریزیم و مدام هم بزنید تا مخلوط بشه. لطفا شکر و سلب رو به یک باره به شیر اضافه نکنید. در صورتی که شیرتون ته گرفت و تیکه های ته گرفته شیر با خود شیر مخلوط شد، خیلی راحت با استفاده از یه توری تیکه های ته گرفته رو از داخل شیر جدا کنید. به هم زدن شیر روی حرارت ادامه بدید تا مقداری احساس کنید که شیر غلیظ شده. بعد از اینکه مقدار شیر غلیظ شد، شیر رو از روی حرارت بردارید. گلاب رو و همچنین زعفران دم شده رو به شیر اضافه بکنید و کاملا مخلوط بکنید. اجازه بدید شیر در دمای اتاق خنک بشه و یا اینکه میتونید قابلمه شیر رو داخل ظرفی از یخ فرو بکنید تا به پروسه خنک شدن شیر سرعت ببخشید. بعد از اینکه شیر خنک شد، روی ظرف رو فویل آلومینیوم بکشید و قابلمه رو داخل فریزر قرار بدید. قابلمه باید آنقدر داخل فریزر بمونه تا بستنی از کناره ها شروع به گرفتن بکنه. این زمان کاملا برای افراد مختلف متفاوت هستش. میتونه از 45 دقیقه تا 2 ساعت طول بکشه، بستگی به دمای فریزر. بعد از بسته شدن دور بستنی، اون رو از فریزر در بیارید و بستنی رو از کناره ها به سمت مرکز مخلوط کنید. سپس دوباره روی بستنی رو فویل بکشید و این بار برای 45 دقیقه ظرف بستنی رو داخل فریزر قرار بدید. بعد از 45 دقیقه دوباره ظرف بستنی رو خارج کرده و دوباره عمل مخلوط کردن از کناره ها به مرکز رو انجام بدید. در این مرحله اگر تمایل دارید میتونید به بستنیتون پسته رو هم اضافه کنید و مخلوط بکنید. عمل مخلوط کردن رو هر 45 دقیقه یک بار باید به مدت 5 الی 6 بار انجام بدید تا بستنی کاملا بگیره و آماده بشه. بعد از آخرین مخلوط کردن بستنی، یعنی بار پنجم و یا ششم، دوباره ظرف بستنی رو فویل بکشید و برای 6 الی 8 ساعت داخل فریزر قرار بدید. بعد از این مدت بستنی آماده سرو هستش.